سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی طلایی از کشور ژاپن در خدمت شما هستم. بازی ریور آف گلد. این بازی در سال 2024 عرضه شده و طراح اون کیت بیگات هست. همینطور تصویرسازی این بازی رو فرانچسکا بایرالد انجام داده. فرانچسکا بایرالد یک تصویرگر و نقشه‌نگار فوق‌العاده معروف هست و تصویرسازی خیلی از ویدیو گیم ها و بورد گیم ها رو به عهده داشته و یکی از تخصص‌هاش طراحی نقشه‌های دنیای خیالی هست برای بازی‌های مختلف که خیلی جذابه و پیشنهاد می‌کنم که حتما به سایت شخصیش سر بزنید. در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه رنک اوورال بازی 1202 هست و در دسته استراتژی ها 628. امتیاز 7 و 6 رو داره و سختی 242 از 5. در بازی ریور آف گلد که در دنیای روکوگان اتفاق میفته، دنیای خیالی در کشور ژاپن، ما در نقش 4 نجیب زاده مشغول ساختن امپراتوری مالی خودمون هستیم از طریق قایقرانی، کشتیرانی و تجارت در کنار این رودخانه طلایی. برد این بازی یک برد منحصر به فرد هست که اگر با ما همراه باشید در آنباکس این بازی اون رو خواهید دید. قبل از اینکه بریم سراغ آنباکس، اگر از ویدیوهای ما خوشتون میاد و اونها رو دوست دارید، لطفا ما رو سابسکرایب کنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. بدون فوت وقت بریم ببینیم داخل این باکس طلایی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ باکس ریور آف گلد. یه باکس جذاب و یه کامپوننت جذاب‌تر. شیرینگ رو باز کنیم ببینیم که داخل باکس چه خبره. همونطور که قبلا هم گفتم برد بازی برد بسیار جذابیه. خودم هیجان دارم که این برد رو زودتر ببینیم. خب اینا رو بذارم کنار. در روی باکس این نقش رو داریم که همونطور که میتونید ببینید احتمالاً سعی میکنم به شما نشون بدم بخش‌های از اون فولد شده و به این ترتیب یک برقی داره. در کناره بازی این نقش رو داریم. در بالای بازی نقش خود باکس، در واقع نوشته بازی و این قسمت طلاکوب که خیلی جذابه و حالا کار داریم باهاش. در پایین باکس بازی نقش رو داریم. دور تا دور باکس طلاکوب هست، فویل هست و در کناره دیگه باز این نقش رو داریم. در پشت باکس نمایی از چیدمان بازی و اطلاعات مربوط به بازی 2 تا 4 نفره است. بین 60 تا 90 دقیقه زمان لازم داره و برای مثبت 14 سال طراحی شده. خب بریم در باکس رو باز کنیم ببینیم که داخل باکس چه خبره. درب خیلی کیپی داره و خب توی درب هیچ چیزی نیست. تعجب کردم، فکر میکردم که داخل درب هم یه طراحی داشته باشه. یک پوستر جذاب از بازی، جنس کاغذ خیلی خوبی داره، یک بافت خیلی جذابی داره، نقش خیلی جذابی داره. رولبوک بازی رولبوک خیلی مفصلی نداره، به نظر نمیرسه خیلی بازی پیچیده‌ای باشه یا پر نکته‌ای باشه و به نظر میرسه که یادگیریش ساده باشه. همونطور که میبینید مراحل مختلف بازی رو توضیح داده و یک مینی اکسپنشنی هم در داخل بازی هست که حالا با هم دیگه اون رو خواهیم دید. اینم برگ آخری هستش که کلن‌های مختلف رو فکر میکنم توش توضیح داده و آیکونگرافی بازی که خیلی کمک میکنه به درک بهتر بازی. خب صفحات شخصی بازیکن‌ها، یک بافت خیلی ریزی روی این کارت هست که من بعید میدونم توی تصویر شما بتونید ببینید. نرم هست ولی کارته، یعنی ضخامتش مثل ضخامت کارت هست. مانتیس کلن که در دو رو این تصویر و این تصویر رو داره. کرین کلن، همونطور گفتم شما در نقش یکی از 4 خاندان اشراف‌زاده هستید که در این رود در واقع تجارت میکنید و سعی میکنید که به نوعی امپراتوری مالی خودتون رو تشکیل بدید. اسکورپیون کلن، در پشتش باز این نقش هست و کراب کلن.
بازم میگم بافتی که روی این هست خیلی بافت جذابیه، ولی باز بعید میدونم شما بتونید ببینید. بافت بسیار ریزی داره. خب بریم سراغ پانچ بورد ها، سکه ها و در واقع توکن های پورسلانی که در بازی استفاده میشه به یک نقش کوزه. در پشتش هم همینطور، پشت روی یکی هست. یکیش رو اگر بخوام پانچ کنم ضخامت فوق العاده خوبی داره، کاملا ضخیمه. پانچ بورد دوم احتمالاً سکه ها با واحد های بیشتر، توکن های برنج و توکن های ابریشم که در پشت هم همینطور هست. پانچ بورد سوم شامل تایل هایی میشه که در بازی استفاده میشه، تایل های بسیار متنوع با نقوش مختلف. پانچ بورد بعدی هم همینطور، توکن های مون فیور اگر که اشتباه نکنم. و قسمت جذاب بازی که مدت هاست منتظرم این قسمت رو ببینم و به شما هم نشون بدم، یک بورد خیلی خیلی جذاب که همونطور که میبینید روی بورد طلاکوب هست و خب من به شخصه دفعه اولی هست که میبینم جعبه طلاکوب دیدید همگی، کارت های طلاکوب به این ترتیب دیدید، ولی بوردی که به این ترتیب طلاکوب باشه من حداقل دفعه اولم هست که میبینم. و جذابیتش اینه که این طلاکوب بودن در طول این بورد دیده میشه. من یه خورده برم عقب‌تر. خب یا شاید باید یه مقدار دیگه ای برم عقب، اینها رو هم بردارم. این رودخانه که در واقع ریور آف گولد هست همگی طلاکوب هست، همونطور که میبینید. من سعی میکنم تو زاویه به شما نشون بدم که ببینید خیلی خیلی زیباست، خیلی زیباست واقعا. جای دیگه ای هم در بورد طلاکوب هست، همه این حاشیه، و کاملا میتونم بگم که یک بورد خیلی خیلی ویژه هست. اگر بتونم در نور، بله، در جاهای مختلف حالت طلاکوب داره، ضخامت فوق العاده خوبی داره. همونطور که میبینید یک رو هست، در پشتش چیزی نیست و نقش خیلی خیلی جذابی داره. واقعا خیلی بورد خوشگلی. این حرکت خیلی حرکت زیبایی بوده واقعا. خب این هم از بورد ریور آف گولد. بریم سراغ بقیه کامپوننت بازی. من مجددا نزدیک شم. خب چند تا تاس جذاب داریم. بذارید من کامپوننت رو بیارم بیرون، ارگانایزر رو هم ببینیم. ارگانایزر در کفش هم بازون همون نقش رودخانه هست، خیلی جذابه. این هم کف. خیلی ارگانایزر محکمی نیست، ولی به نظرم میرسه که کاملا کاربردی هست و برای این جواب میده. رنگ طلاییش هم خیلی جذابه. 4 تا تاس در بازی استفاده میشه که من این رو به شما نشون بدم. این 4 تا تاسی هست که در بازی استفاده میشه. اجازه من ببینم که این تاس‌ها مثل همدیگه هستن. بله بله بله، ظاهرا هر 4 تاس یکی هستن و میتونه این معنیش این باشه که هر کدوم از بازیکن‌ها یک تاس برای خودشون دارن، یا ممکنه که از چند تا تاس استفاده بشه، ولی به هر صورت تاس‌ها مثل همدیگه است. کامپوننت هر کدوم از بازیکن‌ها در 4 رنگ مختلف شامل یک کشتی بزرگ، یک یا 2 کشتی کوچکتر. همونطور که می‌بینید ضخامت فوق‌العاده خوبی دارن، جنس خیلی خیلی با کیفیتی دارن، رنگ خیلی خوبی خوردش. یک پاون که یک نشانگر هست و چندین و چند دیسک برای هر بازیکن. رنگ قرمز، یک رنگ سبز جذاب. من دیگه تک تک کامپوننت هر بازیکن رو نشون نمیدم، فقط رنگ ها رو با هم ببینیم. یک آبی سرمه، یه تیره به نسبت. و رنگ سفید. خب 4 نشانگر توی بازی هست که در واقع دیسک های با زرد رنگ طلایی رنگ هستن. خیلی کیفیت جذابی دارن، خیلی شفاف و با کیفیت.
و این از قطعات شخصی. بریم سراغ کارت های بازی. خب ببینیم که از کجا بازش کنیم. باندرول داره. بله باندرول داره. باندرول داره ولی سخت باز میشه. خب 4 تا در حقیقت پلیر اید که آیکون ها رو تا یه حدی توضیح داده در هر دو طرف و فکر میکنم اینها شرایطی از امتیازگیری هست. در دو طرفش دو تا شرط، در واقع دو تا حالت مختلف داره. کارت بعدی کارت بعد و آخرین کارت. فکر میکنم که این دسته کارت ها همون کارت های کلن هست که همون مینی اکسپنشنی هست که در واقع توی بازی استفاده میشه. هر کدوم از در واقع توی یک وریته از بازی شما میتونید توی هر بازی از یکی از این دوتا کارت خاندان خودتون استفاده کنید به عنوان پترون و در پشتشون هم توضیحاتی از اون شخص و اون خاندان هست. دوتا کارت خاندان بعدی طراحی خیلی جذابی داره واقعا و کلن بعد و دوتا کارت پترونی که استفاده میشه در بازی. جزئیات طراحی رو شما میتونید کامل ببینید. برای هر دو کارت رو من از نزدیک‌تر نشون بدم. به نظرم خیلی جذابه. در پشتش هم طبق معمول توضیحاتی هست و کلن آخر و دوتا کارت پترونی که هست. خب و دسته اصلی کارت بکش به این ترتیب هست. بکی که ما در واقع در روی جعبه هم این آرت رو دیدیم و کارت ها به این ترتیب با یک شخصیت مشخص ولی قابلیت های مختلف. شخصیت دوم سومین شخصیت کارت ها ضخامت خوبی داره. خیلی کارت های ضخیمی نیست ولی ضخامت قابل قبولی داره. شخصیت های دیگه و شخصیت آخر که یک راهب هست. خب این هم از کارت های بازی ریور آف گولد. بریم من بازی رو ارگانایز کنم، در واقع توکن ها پانچ بشه، کارت ها رو اسلیپ کنم و برگردیم با باکس ارگانایز شده ببینیم که هر کدوم از این آیتم ها کجا قرار میگیرن و به چه صورت ارگانایز میشه. بورد گیم باکس. من توکن ها رو پانچ کردم، کارت ها رو اسلیپ کردم. در 4 طرف باکس جایی تعبیه شده برای توکن های رنگ های مختلف که رنگ بازیکن ها هست، توکن های کارت بورد که به راحتی در جای خودشون قرار میگیرن بدون مشکل. واحد های بزرگ و کوچیک پول در واقع توی این قسمت من گذاشتمشون. کارت ها با اسلیپ خیلی راحت توی قسمت وسط قرار میگیرن. این بورد کوچیک هم روی اون میاد. قطعات بازیکنان رو میشه در واقع باز کرد و توی این قسمت ها ریخت، ولی من برای اینکه از آشفتگی جلوگیری بشه یک تاس و یک نشانگر توی هر کدوم از این کیسه ها گذاشتم و در واقع قطعات رو با همین کیسه ها توی باکس میذارم. فکر میکنم که شاید اینطور بهتر باشه، کمتر آشفتگی پیش میاد و راحت‌تر موقع بازی و موقع ستاپ در واقع به
قطعات بازیکن‌ها دسترسی خواهیم داشت. توکن های پورسلان، توکن های ابریشم و توکن های برنج هر کدوم در کیسه های مجزا اینجا قرار میگیرن. 4 تا توکن فیور هست که میاد اینجا و این توکن های مستطیلی شکل که در کنار این توکن ها قرار میگیرن به این ترتیب. یک نمگیر که مثل همیشه در باکس من میذارم بمونه. برد خیلی خیلی زیبای بازی که میاد روی همه اینها، کاملا لب به لب و حتی یه مقداری بالاتر از سطح قرار میگیره. این پوستر بسیار زیبا که بخشی توضیحات هم در پشتش داره و دفترچه بازی اینجا قرار میگیره و 4 تا برد شخصی بازیکن ها هم به این ترتیب میاد روی این قسمت و در نهایت درب باکس با این تفاسیر بسته میشه. این هم از بازی فوق العاده زیبای ریور آف گولد با یک برد خیلی خیلی جذاب. امیدوارم که از این آنباکس لذت برده باشید. اگر که نظری دارید لطفا در کامنت ها با همون به اشتراک بذارید. میدونید که تک تک کامنت ها رو جواب خواهیم داد و مثل همیشه خوب باشید.